سلام و درود، امیدوارم که حال همتون خوب باشه. شاید کسی بهت نگفته باشه توی که این ویدیو رو داری میبینی، ولی امروز چقدر جذابتر و خوش‌تیپ‌تر شدی. برو تو آینه حتما خودت ببین. دوستان عزیزم، توی جلسه قبل ما انتهای ویدیوی ساخت موشن گرافیک یه مقدار کوچیکی، شاید در حد یه 2-3 دقیقه آخرش 5 دقیقه آخرش، این حدودا نرم افزار ضبط من احتمالاً به مشکل برخورد و من بعد از اینی که آپلودش کردیم بچه‌ها گفتن و متوجه شدیم که 5 دقیقه آخر صدا و تصویر با هم دیگه نمیخونه و یه سری مشکلات ضبط. من الان توی این جلسه اون مشکلم برطرف میکنم که چیزی از قلم نیفته. بچه چیز پیچیده‌ای نبود، چیز خاصی نبود. نگاه کنید اینجا وقتی اینا میان بالا، در نهایت این و این از بغل ها وارد میشن. میبینید از بغل اومدن. چیکار میکنیم؟ لایه‌شون رو پیدا میکنیم که بهتون نشون بدم از چه قراره. بچه‌ها اگر توی جلسه قبل گفتم بهتون که گفتم، اگر نگفتم، این لایه‌های درخت‌ها یا هر چیزی که رفته بود پشت به اشتباهی داخل این قسمت لایه‌ها، اینا رو لایه‌شون آوردم بالا که بیاد این رو. حالا من نمیدونم توی جلسه قبل اینا به مشکل خورده بود یا نه، ولی خب چیزی خاصی نیست. این لایه هر کدوم که رفته بود عقب میگیرید میندازید بالاتر. من الان فقط میخوام اون لایه، خب تپه خاکی نیست، سبز کنار خاکی، ببینم. آها همینه. ببینیم چیکار کردیم، میام بهتون توضیح بدیم. خب آوردیم اینجا، و پوزیشنش رو اینجا حرکت دادیم که از سمت این از سمت چپ به راست بیاد و بعدش هم اون از راست به چپ بیاد، به همین سادگی. و یه کامپوزیشن ازشون ساختیم، همونجوری که بهتون دفعه قبل توضیح دادم. کامپوزیشن مثل گروپ ها عمل میکنن برای ما، اینجا بهشون میگیم کامپ دیگه، و کافیه که توی کامپوزیشنی حرکت انجام بدیم و موقعی که برگردیم بیرون و صحنه اصلی رو ببینیم با همین چیزی مواجه میشیم. اون تا توی کامپ اصلیمون دیگه ما کاری نداریم، میایم داخل اون کامپ اصلیه، نه کلیت کامپ رو بخوایم ببینیم. خب ما اینها رو انیمیت کردیم تا اینجا و اینا اومدن. چیز دیگه ای اضافه نبوده. توی این جلسه میخوام که این گندمزارمون و این درخت ها همزمان رشد کنن و بیان بالا. چیکار کنیم؟ من میخوام این گیاه ها رو پیدا کنم، ببینم اینا کدومن. بله، به همین سادگی پیداشون کردیم. من میرم تا پایین این حدودا انتخاب میکنم، از بین میبرمشون. خونه توشون اضافیه، من خونه رو نمیخوام این اتفاق براش بیفته. خونه میخوام یه جور دیگه مثلا شاید ظاهر بشه. بذارید، البته بذارید خونه هم باشه، مشکلش چی؟ چون خونه یه حرکت ثابت، حرکتش نداره در واقع، ثابته. پس بذار اینا خونه هم مثل اینا رشد کنه. من چیکار میکنم حالا که اینا رو همه رو انتخاب کردم؟ بذار ببینم چیز اضافی مخفی نمیشه. خب نه نمیشه. میام اینا رو همه رو با هم دیگه یه کامپوزیشن ازشون میسازم، پری کامپ میزنم و پری کامپو که زدم اسم براش میزنم خونه و گیاهان. حالا درخت‌ها هم عضو بشه و من دیگه حالا زیاد اصراری نمی‌کنم که حالا همه چی رو بخوام بنویسم. خونه و گیاهان. ببینید الان، ببینید چقدر اینجا کم شد. خب مرتب سازی داره میشه هر سری، مثلا هر کدوم هر سری پیدا می‌کنیم و مرتب ترش می‌کنیم. خونه و گیاهان میریم داخل، همه رو با هم دیگه این کاری که بهتون میگم می‌کنیم. بچه اینجا میتونید پوزیشنش رو کی فریم بدین، میتونید اسکیل کنید. خب من ترجیحم اینه که اسکیل کنم. اسکیل کردن اینجا بهتره. چطوری اسکیل کنم؟ بریم با هم دیگه ببینیم. همه رو من کنترل آ رو میتونم بزنم، منتها ترجیحاً من چون توی نرم افزارم از کلید ترکیبی زیاد استفاده نمی‌کنم. نرم افزار ضبط امکان داره هم مشکل اون سری برام وجود بیاره. احتمالاً یه دکمه اشتباهی چیزی زدم و نرم افزار ضبطم کار خودش رو انجام داده برای خودش. همه رو انتخاب میکنم. چیکار میخوام کنم؟ میگم آقا پوزیشنش رو میخوام به من نشون بدی همه اینا. خب بچه‌ها پس میام چیکار میکنم؟ وقتی همه رو انتخاب کردم پوزیشنش رو از توی اینجا میارم. گفتم من کلید میانبر فعلا سعی میکنم نزنم. خب این کاری که انجام دادم این کاری که بهتون میگم بعدش انجام بدید. بچه‌ها احساس میکنم نرم افزار یک مقدار کند شده. حالا برای من فعلا هنوزم اونجوری که میگن کند نشده، ولی اگر شما این احساس رو کردید که کند شده، احتمالاً کش نرم افزار پر شده. چطوری خالیش کنیم که سرعت کارمون بره بالا؟ ادیت رو میزنیم، پرژ رو میزنیم و در نهایت آل مموری اند دیسک کش رو میزنیم. اینجا من میگه 4 گیگ خورده‌ای برای تو کش کرده. خب و کافی که اوکی رو بزنم، میگه چند لحظه وایسا برای من پاکش کرد. این بار اگر دوباره برم بزنمش میبینید که نوشته صفری، چی وجود نداره دیگه، پس اوکیه. الان من میخوام اینجا پوزیشن همه
کی فریم داده بشه. بذارید ببینم همشون کی فریمش چون خورد. بله اینجا پوزیشن همه رو من کی فریم دادم. این پوزیشن ها رو ببخشید پوزیشن ها رو میزنم بکشمشون یک مقدار. ببخشید پوزیشن نخواستیم، ما خواستیم اسکیل کنیم، پس من اسکیل رو میزنم. اسکیل رو که زدم بچه‌ها میگم که آقای این علامت خوشگل و خوشتیپ ما جلوی همه این دوستان خوشتیپ و خوشگل ما همه برداشته بشه. خب برداریم، همه برداشته شه. علامت لینکی که اینجا وجود داره یه علامت زنجیره که لینک این بچه‌ها جلوی همه بریم برش داریم. من این رو که جلوی همه برداشتم برمیگردیم و ادامه کارمون رو میخوام انجام بدیم. الان فعلا میخوام بردارم همینجوری. هیچی دیگه نمونه بچه. من اگر نرم افزار ضبط نبود همین الان کنترل آر رو که میزدم بعدش اس رو میزدم بعدش هم مال همه رو یه جا با هم برمی‌داشتم. از اونجایی که نرم افزار ضبط اون سری باعث اون اتفاق شد حسابی ازش میترسم و کار ریسکی انجام نمیدم. خب همه اینا برداشته شد. این لینکه بچه لینک باشه چه اتفاقی میفته؟ خب بذارید من این رو روی لایه خوبی تست کنم. مثلا این لایه خونه من وقتی که لینک باشه خب بذارید فعالش کنم، بزرگ و کوچیک شدن با هم اتفاق میفته. اوکی. ولی وقتی که لینک نباشه توی جهت‌های مختلف بالا و پایین اتفاق میفته و این خیلی خوبه. حالا من میخوام چیکار کنم که کار من درست و تمیز از آب در بیاد. انکر پوینت ها رو ببینید. اگر انکر پوینت ها مثلا من اینو پیدا کنم ببینم این کجاست، این 42. انکر پوینتشو اگر بر ندارم، بذارید من بیام اینجا، انکر پوینت رو اگر بر ندارم نگاه کنید اینوری، بذارید اینجوری از وسط خطا میشه. من اینجوری که نمیخوام. خب میخوام از پایین رو به بالا بیاد. پس چیکار میکنم؟ برای همشون شاید یکم وقت گیر باشه این کار ولی باید انجام بدید. خب انکر پوینت همه رو خب میارم میذارم پایینشون. خب بچه‌ها نگاه کنید هر چیزی انکر پوینتش بیاد پایین خودش. الان من دونه دونه میخوام این کار انجام بدم برای همه. انکر پوینت بیاد پایین، انکر پوینت بیاد پایین. الان اگر من بیام و اینی که انکر پوینتش رو آوردم پایین، خب اگر چیزش کنم از اینجا کوچیکش کنم میره اینجا. میبینید دیگه از وسط ها نمیشه. من یه سری هم مثل این که فراموش کردم. حالا به ترتیب انکر پوینت رو درست میکنم و این اتفاق رو رقم میزنم. خب ببینید چه کار میخوام کنم. انکر پوینتش رو میبینید اینجاست. مال همه رو میام انکر پوینت رو درست میکنم. انکر پوینت شما درسته، انکر پوینت شما درسته، به ترتیب شما هم همینطور میارم پایین. نرم افزار نه، پلاگین موشن تو رو اگر نصب کنید بچه‌ها، اسکریپت موشن تو فوق العاده است. این کار رو برای شما با یک کلیک انجام میده و میبینید که چقدر این پلاگین اصلا نعمته، یه نعمت بسیار بزرگ. من میخوام مرحله مرحله بریم جلو. یعنی شما باید، ما یه استادی داشتیم قدیم میخواست هر چیزی یاد بده اول پایه‌ای ترین و سخت ترین شما نشون میداد. دلیلش هم منطقی بود. میگفت من میخوام اصول مبانی رو یاد بگیرید که اگر روزی این اسکریپت کار نکرد یا هر مشکلی براش پیش اومد اصلا نبودش دیگه، شما کارتون نخوابه، شما کار باید ادامه پیدا کنه. پس همه چیز رو اصولی و پایه یاد بگیرید. نگاه کن این گروه هست که با هم دیگه بودن. خب همه رو دونه دونه پیدا میکنم. این خونه هم همینطور میاد پایین، اینم همینطور میاد پایین، اینم همینطور، دونه دونه دارم همه چیز رو به پایین میارم. بچه‌ها نرم افزار افتر افکت رو جدی بگیرید بچه‌ها عزیزان. نرم افزاریه که یه جوری کاربرد داره همجا حتی تو ذهنتون هم نمی گنجه. این نرم افزار چقدر دوست داشتنی و محبوبه. اینم بیارم پایین. این درخت اومده جلو میتونه پشت باشه ولی خب توی تصویرها در هر صورت پشت زیاد مهم نیست. میتونیم برای اینکه پشت هم باشه اینو بگیرم بندازم روی این، تمام شد. این درخت میره پشت و حتی یه دونه دیگه هم اینو بندازم بالا، اب نداره. اون یکی درختم رفت پشت.
الان من نمیدونم الان تا کجا پیش رفتیم. آها 55 ایناست با همه بریم جلوتر و تمام شد. الان همه اینا این اتفاق براشون رقم خورد. خب حالا من میام یه کنترل آ میزنم. خب ببینیم لینک همه اینا باز شده دیگه. من لینک بسته نداشته باشم، چیزی که لینک باشن با هم دیگه. اینا همشون با هم دیگه اوکی هم. خب کاری که میخوام کنم اینه، میام توی این محور همه رو کوچیک میکنم. منتها قبلش کنترل آ رو که زدم بچه‌ها، خب کی فریم ها رو همه رو با هم انتخاب میکنم. همه رو با هم دیگه. همه این کی فریم ها که انتخاب شد، کمی کی فریم ها رو میارم جلوتر. اوکی. حالا که همه رو آوردم جلوتر، همه رو اینجا برمیگردونم و کوچیک میکنم و به جای اینکه این همه زحمت بکشم 0 رو میزنم همشون 0 شن. و حالا پلی که کنم اینا میان بالا. چه کار باید کنم؟ حالا کار دیگه که باید بکنم، همه رو با هم دیگه انتخاب میکنم، ایزش میکنم بچه‌ها. خب ببینید همه انتخاب شدن تا بالا و پایین همه چیز. خب کلیک راست میکنم روش، کی فریم اسیستنس و ایزی ایز. خب الان حرکت باید بهتر شده باشه. میبینید توی اینجا هم میتونید حرکتتون رو ببینید بچه‌ها. ببینید اینا گراف ها هستن و میتونید توی این گراف ها کامل حرکتتون رو مدیریت کنید که یک جلسه کامل، یک جلسه که چه درس کنم خیلی بیشتر باید در مورد گراف ها بهتون توضیح بدیم و حسابی میتونه توی کار شما تاثیر بذاره. بذارید ببینم الان اوکیه. منتها من ترجیح همینه یکم حرکت سریعتر اتفاق بیفته. بذارید برم پایین همه رو انتخاب کنم، این وریا فقط بذارید یکم دیگه نزدیک بشن به هم دیگه. خیلی خوبه. الان همه داره اتفاق میفته. حالا نکته بعدی، کنترل آ رو برای همه میزنم، همه رو میبندم. چی کار باید کنم الان من دیگه همه رو زدم. بچه‌ها بعضی موقع مثل این صحنه نمیدونید اینجا کلیک کنید کجا کلیک کنید که دیسلکت بشن. این گوشه اینجا بهترین حالتشه. اینم یه قلق دیگه گفتم که بدونید. حالا دیگه از روی انکر پوینت برمی‌دارم میرم رو حالت سلکت. خب حالا این سلکت رو که انتخاب کردم کمی جلو عقب میکنم لایه‌هامو. میبینید الان نگاه کن اتفاقی که میفته. نمیخوام با هم باشه، این نیازی بره عقب. ببینید اینجاها خب بعضیا نیاز نیستن تکون بخوره، بعضی میاد جلوتر، بعضیا اینجا، بعضیا دوباره تکون نمیخوره. جلو عقب جلو همینجوری جابجا میکنیم و بالاخره یک نامنظمی چی میگم، خب اینجا به دست میارم. شما هم همین وسطایی که من دارم این کار انجام میدم میتونید اون لایک مبارک رو بزنید و کامنت خوشگل برای من بذارید. الان نگاه کنید خیلی مرتب و خوشگل دارن میان بالا. چه اتفاقی افتاد بریم با هم دیگه ببینیم. حالا اشکال کار کجاست؟ اشکال کار اینه که اینا زودتر اومدن. من میخوام اول اینا بشینن. به جای اینکه برم اون همه کامپوزیشنمو دوباره دستکاری کنم، این لایه رو یکم میگم دیرتر لود شو. نگاه کنید بره جلوتر هنوزم نباید بیاد بالا. نگاه کنید اینجا اوکیه. حالا نگاه کنید اینا رو شدن. خب این اتفاق افتاد. حالا چیز دیگه ای که بعد انیمیت کنیم بچه‌ها، من توی این جلسه این آسیابادی هم انیمیت میکنم و تراکتور که میخوام با جزئیات کامل تری انیمیتش کنم بمونه برای جلسه بعد. من آسیابادی رو پیدا میکنم، هر جفتشو اینجا دارم میبینم، جفتو کلیک میکنم روش و پریکامپ میکنم میره داخل پریکامپ میکنم میره داخل اینجا. آسیاب اسمشو میذارم و اوکی رو میزنم. اسمش شد آسیاب، خونش کجاست؟ تو باغش. خب من اینو میارم اینجا، همون کاری که با اسکیل کردم اونور اینجا هم انجام میدم. ببخشید من کلید میانبر زدم، امیدوارم که قطع نشده باشه تو رو خدا. خب اسکیل رو میزنم طبق عادت من، مجبورم بعضی موقع اسو میزنم حواسم نیست. اسو که میزنم اینجا یکم جلوتر به این شکل میشه. خب و حالا اینجا اینا رو بر میدارم و این قسمت رو 0 میکنم برای هر دو. خب اشکال کار کجاست؟ اینه که انکر پوینت رو من نذاشتم. انکر پوینت رو میاریم پایین. بیا دیگه جدا شما بیا پایین عزیز دل. نه شما نیا پایین، بذار کار باید تمیز انجام شه. تو انکر پوینت میاد پایین. بعد از اینی که تو اومدی
این کلا اسکیل میشه. ببین این کلا از وسط اسکیل بشه و میخوام هر دوش صفر بشه، این از هر دو طرف با هم چیز بشه. نگاه کنید اینجوری بشه. اوکی من هر دو رو انتخاب میکنم، همه رو ایزی ایزش میکنم، فواصل یه جوری باشه که اینا میاد بالا این میاد. اوکی حالا از اینجا به بعد که این اومد بالا، خب بچه‌ها دیگه الان نیازی به انکر پوینت ندارم، انتخابش میکنم و میگم به جای اس چی بیاد؟ آر میاد. خب آر چیکار میکنم؟ کلیک میکنم روش بچه‌ها، یک دور میرم جلوتر. خب مثلا اینجا آخر صحنه، خب که میخوام تو آخر موشن گرافیک من این بچرخه، پس آخر صحنه رو انتخاب میکنم. به جای اینکه اینجا بشینم بچرخونم و یه کار بیهوده‌ایه، اینجا یه دفعه میزنم مثلا 10. خب ببینم با چه سرعتی میچرخه و به نظر من این سرعت خوبه. حالا اگه به جای 10 مثلا 14 باشه شاید مناسب باشه. الان به نظر من خوبه. نگاه کنید اینجا نمیچرخه و اینجا شروع میکنه چرخش. این رو بچه‌ها این حرکت رو ایزی ایز نکنید، یعنی از آروم شروع نکنه به تند و دوباره بعد آروم بشه. حرکت هایی که میخواین یک نواخت باشن و ادامه دار باشن رو ایزی ایز نکنید. این حرکت ها باید خشک باشن. ایزی ایز کنیم آروم شروع میشه، اینجا اوج میگیره بعد اینجا دوباره کند میشه و این بده. خب ما حرکتمون باید یک نواخت انجام بشه. این تا اینجای کار. من اینو انیمیت کردم. الان یه نکته خیلی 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 مهم میخوام بهتون بگم بچه‌ها. به هیچ عنوان ببین اتو سیو من فعال بود، اولا که سیوش کرد همین الان خودش اتوماتیک، من دست به هیچی نزدم. به هیچ عنوان و تحت هیچ شرایطی ما نمیایم این کار انجام بدیم با روتیشن. خب ما میایم بچه اسکریپت مینویسیم، با اسکریپت ها بهش میگیم این کار انجام بده. چرا؟ چون سرعت بالاتری به ما میده، دقت بالاتری به ما میده و خیلی بهتره. یعنی رندر گرفتن خیلی راحت تر میشه وقتی اسکریپت نوشی تا اینی که بیای انیمیت دستی انجام بدی. پس اسکریپت نویسی یک جلسه کامل، من در موردش میخوام صبح یک جلسه نه حداقل 20 جلسه میخواد کامل میخوام در مورد اسکریپت نویسی صحبت کنم و یه جلسه یه جورایی مثل نمیشه گفت برنامه نویسی، یه جورایی کد نویسیه. خب اینم از این. من الان برمیگردم دوباره چک کنم چه اتفاقی افتاد. این اومد بالا. آها اشکال. آسیاب جان شما باید بیای جلوتر، یکم زیادی زود اومدی بالا. نگاه کن زوده. شما باید بعد از اینا بیای. نگاه کن میاد بالا. آها الان همه چیز مال به جز تراکتور. ببینید همه چیز داره کارش درست انجام میده. توی جلسه تراکتور رو خیلی حرفه‌ای، خیلی تر و تمیز، خیلی باحال انیمیتش میکنیم بیاد داخل صحنه، لرزشاشو داشته باشه و یه حرکت خیلی خوشگل ما تحویل بده. همین الان ویدیو رو لایک کنید و کانال سابسکرایب کنید که توی ویدیوهای بعدی قراره حسابی با هم دیگه بهتر کنیم. تا درودی دیگر، بدرود دوستان جان.